حتما میدونید اولین کسی که فرششو تموم کنه آزاد میشه و آخرین میفته تو استوانه. پس زود باشین عزیزان من، زود باشین. خسته نباشی عزیزم. سلام عموی مهربونم. مرسی. عجوز بجوز میگه این غذایی که میگه خیلی خوشمزه است. اسمش چی بود؟ ترشه تره. همیشه بابا سلام توضیح نمیخواد، میخورمش. عمه فیته، من برای چیدن گیاه ترشه تره باید برم بیرون، یعنی پشت در قلعه. این چه گیاهی که همینجا بیرون قلعه بوده من تا حالا ندیدم؟ حتما دیدین. من به همه گیاه صحرا غذا درست میکنم. تو و خالخالی با 2 نگهبان فقط 5 دقیقه. چشم عمه جان. چشم تو بی‌بلا خوشبنگولیه من. چطوری دخترم؟ من میخوام امشب ترشی ترت اینقدر خوشمزه شده باشه که همه تو جشن شگفت زده بشن. جشن؟ ما امشب میخوایم آقا موشه رو بندازیم تو استوانه. من دوبله هم کار کردم، البته بیشتر روی فیلم‌های خودم حرف زدم. اولین بار من توی بی بی چلچله یادم آقای زنده داوود رشیدی تشریف داشتن، دعوت شدم که جای خانم معصومه تقی‌پور که نمیدونم خودشون هم اتفاقا دوبلور بودن و گوینده، چی شده بود که توی فیلمشون حالا یا صداشون خراب شده یا قرار بود بعداً ضبط بکنن نیامده بودن. من رفتم جای ایشون، انقدر تونستم به قول آقای آقالوی زنده یاد نازنین، دوبلور نازنینی که بودن، گفتن انقدر تو دهنش خوب حرف زدی که انگار خودشی، جنس صدا و شاید هم بازی و صورت هم یه ذره شباهتی با خانم معصومه تقی‌پور شاید بود. از همونجا من یه کمی کار دوبله کردم و بعد به رادیو علاقمند شدم و گاهی که پیش می اومد که کارهای خودمون مثل روزگاری که قرار شد بیشتر جاهاش رو بریم خودمون دوبله کار بکنیم، کار آقای امرالله احمدجو رو دوبله رفتم و بیشتر اوقات نه برای به اصطلاح زندگی و گذران زندگی، بلکه روی صحبت‌های خودم حرف بزنم. اون وقت که داشتی چی بهم دادی؟ چی ازت خواستم؟ با دار و ندارت ساختم. 7 سال آزگار تو سریخور مادر خواهرات بودم که ایشالله روز خوش نبینن. حالا مثلا روز خوشمه، روز خوشمه. من که ازت نمیگذرم، خدام ازت نگذره. من 17 سال من در رادیو فعالیت داشتم. اومدم آشنا شدم با خانم توران مهرزاد و خانم ژاله اولو و اینها خودشون گروه حرفه‌ای رادیو رو داشتن، میرفتن ارگ نزدیک بازار و یک دونم تئاتر ما بود که جام جم در همین ولیعصر، خیابان ولیعصر، اونجا تئاتر رو تمرین میکردیم. بعد یه در دیگه ای از جام جم باز شد که ساختمان شهدای جدید، اینجا دیگه همه بچهای به اصطلاح موسیقی یا حالا تئاتر اینجا جمع شدیم. نمایش‌های رادیویی نمایش‌هایی بودن که از مسائل اجتماعی گرفته میشد. کارشناسا می اومدن شنبه‌ها در رادیو سراسری، رادیو ایران پخش میشد و کارشناسا قصه های زندگی مردم رو که حالا بیشترم روی اعتیاد و آسیب‌های اجتماعی بود و معضل اعتیاد رو بررسی میکرد، اونا رو نمایش میکرد آقای کاظم سبزواری برغمدی و ماها بازیش میکردیم. کارشناسا بین نمایش رادیویی که اجرا میشد اونها تحلیل‌های خودشون رو روی زندگی این آدما میذاشتن. 1 ساعت از برنامه رو اختصاص داده بودن به کارای ما و من خاطرات خیلی جالبی دارم از اینکه گاهی وقتا توی تاکسی سوار میشدم، مثلا میگفتم مقصد رو میخواستم بگم، یه کسی که نشسته بود جلو برمیگشت میگفت من از صداتون شناختم. یا تو خیابون وقتی راه میرفتم میگفتن که خانم خیراندی ما از صداتون شناختیم. آقای کاظم برغمدی میتونم بگم که شاید نزدیک به شاید 1000 بیشتر شاید واقعا 1000 تا خیلی شاید 2000 تا کار نمایشی رو در طی این 16-17 سال نوشت و ما در حدود شاید یه روزی نوشتیم 100 بازیگر رادیو با ما همکاری کرده بودن. من تقریبا پای ثابت بودم و همیشه از بیشتر از دوستان سینمایی، تلویزیونی و تئاتری دعوت می‌کردم، می اومدن نمایشنامه‌ها رو با ماها اجرا می‌کردن و ماها یه جوری
همش بیانمون آپ تو دیت بود و بیشتر اوقات همون ساعت میگفتیم و ضبط میشد و فوری پخش میشد. یه دفعه آقای گوهری به جایی که بگه که بچه سرم تو دستش بود، یه دفعه به جای سرم گفت سرم تو دستته دخترم ندو. یعنی واقعا دیگه پخش شد و رفت، به جای سرم شد سرم تو دستته. و ماها میتونم بگم که برای پولش نمیرفتیم. حقوق من که درجه 1 سینما بودم به 100 تومن نمیرسید که ما خودمون هم وجود تو کافتریاش میشستیم یه غذای چایی پولی به آبدارچی بدیم، مثلا خودمون معتاد به روزهای شنبه به رفتن رادیو میشدیم. به دلیل اینکه گاهی وقتا این کارتایی که صادر میکردن تاریخش مثلا 6 ماه میگذشت ما رو راه نمیدادن، انگار نه انگار دیگه منو در تلویزیون دیدن یا میشناسن. وقتی میخواستی عبور بکنی از تلویزیون باید آفیش میشدی، باید یکی بعد میگفت این گوهر خیراندیش باید بذارن بیا تو. شاید متوجه نبودن بابا کارت خود اون آدم است که شما باید بشناسینش. تصویر این آدم برای شما مهمه، کارتش مهمه یا خودش؟ یعنی واقعا اینقدر یک روزی من خواستم برم رادیو، این کارت من با من نبود، اینقدر منو ناراحت کردن. 20 دقیقه وایستاده بودم تا بیان تلفن کنن، باز نشد، خیلی سخت بود. بعدش هم من میخواستم حتما زود ضبطمو انجام بدم برم، دخترم مریض بود برم خونه. باور کنید که آنچنان قلب دردی گرفتم که وقتی بالاخره وارد شدم تو آسانسور رادیو افتادم، قش کردم و اورژانس اومد منو برد دکتر قلب. نره این بارسینی ها با تو چه کار دارن؟ هیچی عمو، این قربتی ها با ما کار دارن. به چی میگردی؟ عروس و نبه ها. و رفتی با گتر خود اومدی؟ ندیدمت. من حاج صفدرم. خب باش، صفدری یا مصدری سی خودتی. یه عرقه از جون ما چی میخواد؟ زر بدینه چه میدن چه کار دارن؟ من دنبال عروسم میگردم. همه مردید سی پرنده بیبالن و 2 کفترش؟ این مرد اومده دنبال عروسش میخواد 2 بچه‌اش ازش بگیره. اینا شاهد، ما نمیلم ای 2 بچه عدنشون جدا بود. تو کی هستی که بتونی جلوی منو بگیری؟ این زر بدینن حاجی بری. هیچ کس حق نداره نوای منو ببره اون برای آب. اینجا کسی نون حروم نمیخوره، اگه بخوایم ببریم روز روشن میبریم. آقایون اینی بدونین یه درون و یه حاجی صفدر میزنم شلپالت میکنم ها. واکنش 5 رو وقتی که خوندم نقش خودم رو خیلی دوست داشتم. یه بخش هست که در واقع اختصاص داده میشه به این زن در بوشهر زیر مدینه که یعنی زائر مدینه است، کسی که به زیارت یا در راه زیارت میره و به مدینه. این یک لنچ بزرگ داره که آقایون هم براش کار میکنن، خیلی هم روحیه در واقع مردانه داره. خیلی هم من اون نقش رو دوست داشتم. لهجه رو رفتم نشستم با خانم‌ها کار کردم، چون مادرم هم بوشهری بود. خیلی زود لهجه رو در واقع گرفتم. توی لنچی که بودیم یه ارتفاع بین لنچ و آب زیاد بود و من خیلی میترسیدم. روی یک تخته ای رو باید میذاشتن، من روی این بدونی که نگاه کنم چادرمو بندازم و بیام به طرف آقای جمشید آریا و دعوای خودم رو نسبت به این که حالا چرا میخواد عروسشو برداره و ببره و عروسشو بگیره ببره، بگه حالا که پسرم مرده تو باید بیای زن اون یه پسر دیگه ای من بشی و به زور اینو بدی به یکی دیگه و حتی اگر نخواد بده بچه‌هاشو میخوای ازش بگیری. و من اون صحنه‌های کلانتری، صحنه‌هایی که دفاع میکنم از در واقع این زن رو خیلی با دلم بازی کردم و باورش کردم و اشک میریختم. خیلی خیلی اون صحنه ها رو دوست داشتم. روی لهجهش با خانم منیرو روانی پورم کار کرده بودم، روی خود فیلمنامه هم، و خانم تهمینه میلانی هم واقعا پرقدرت کار رو داشت، میزانسن میداد و کارگردانیشو میکرد و خب برای من جایزه خانه سینما و نقش مکمل رو هم برای من رقم زد. تو خدایی که میخوای تکلیف معلوم بکنی؟ خیالت اول آخر بیوه های عالم عروس توه؟ خیالت مجبور نبیدم؟ دلم تر نبید؟ چی که تو دلم بود که باباش تو دریا گم شد، 2 پسر فرستادم دانشگاه با همین دستام. یه زن، یه مادر
2 تا بچه به دندون کشیده که چه؟ به مالت چشلوبه، به اسمت حاجی بهت بکن. ما نمیذارمی به چه ازش جدا بکنی. نه احترامت واجب، اما جلوی قانون نمیتونی وایسی. وقتی قانون می نوشتن از ننه هم چیزی پرسیدن؟ از ننه تو، از مو، از ننه ای. حالا ما خود کاری ندارم، ما اومدیم با این حاجی حج ندیده 2 کلم درد دل بکنم. ما فکر کردم زمونه عوض شده، دنیا ترقی کرد، دیگه کاری به کار ننه ها ندارم. اون وقت یکی از پایتخت با میشه میاد که تش به جون آدم بندازه. خدا از سرت نگذره حاجی، نازک دل نبید، نازک دلم کرد. این دریا قصه های ما ندیده بید. بهت گفته باشم حاجی، بیرون ای در خیلی ها منتظرتم. ما نمیذارم از اینجا بری در، مگه از اون نعش ما بگذاری. ای تو ناسی، ما اسمم میذارم حاج صفدر. جالبه که من سیاه‌سفید خاکستری رو ایران نبودم، رفته بودم مکه، همونجا 2 تا متن نوشتم براشون، یه جورایی قصه‌ش رو با تلفن تعریف کردم و گفتن خوبه. یک زن پولداره که آدم‌های میخواد اعتیاد و مواد رو در مدارس دبیرستان‌ها و اینا پخش بکنه. یکی هم یک زن فقیری که بعد از اینکه بانو توقیف شد و نیومد، من سفید سیاه خاکستری نقش یک زنی رو بازی کردم که شیرازی حرف بزنم. خاله رفعت که اسمشو انتخاب کردم که از رعوفت و به اصطلاح قلب رعوف این زن می اومد. آقای شایقی قبول کرد که من اون متن رو کاملا به اصطلاح براش بگم. گفت خیلی خوبه. قصه زنی هستش که میاد شوهر میکنه، شوهرش طلاقش میده، این میاد تهران تو کوچه مهران بچه‌شو گم میکنه و همیشه دنبال فرزندشه. یه گاری داره که لواشک و آلو و پفک میفروشه، یه زن دوره‌گرد آواره است و کنار شبانه روزی ها میمونه که بچه هایی که از این شبانه روزی میان بیرون شاید یکیش بچهش باشه. در اونجا داره کار میکنه، شهرداری میاد اینو میزنه، چیزاشو میخواد بریزه بیرون. چندین بار بازی هایی که کردم آقای شایقی گریه کرد و نتونست کات بده و مردم عادی هم میگفتن یک زنی بوده عیناً همین جوری. یعنی ما یادم همسایه بالایی گفت فکر کردیم دوباره همون اومده، در حالی که توارد به وجود اومده بود. من اصلا اون زن رو ندیده بودم، نمیشناختم. بعد از اینکه بعضی از بچه‌ها رو فکر میکنه از این خوابگاه بچه‌های بی سرپرست میان بیرون، بچه خودشه، آخر سر اینو میبرن تو و میشورنش، تمیزش میکنن، همونجا دیگه میشه کارگر آشپزخونه و کارگر به اصطلاح اون یتیم خونه. ما در این بازی همه بازیگری، ما در این بازی همه بازیگری، آینه داره غم یک دیگری، آینه داره غم یک دیگری، جان به جانهای پریشان میدهیم، جان به جانهای پریشان میدهیم، نقشهای قصه را جان میدهیم، نقشهای قصه را جان میدهیم. این کارو خیلی دوست داشت آقای شایقی. بعد از اون سریالش اومد دنبال من، جزیره جادو، یک کار کودک بود که من 5-6 تا نقش داشتم. باز هم گریمه فوق‌العاده خانم مهین نویدی. خب خود گوهر خیراندیش نمیتونه اینقدر نزدیک بشه به نقشایی که متفاوتن. لباس 8 پای من عادل به زوده ساخته بود. من میرفتم تو این لباسه، وای از سختی. دیگه به من نه آب میدادن چیزی که مبادا من در بیارم دستشویی برم، میگفتن کار لنگ میشه. شما حالا ببینین که چه بلایی به سر من میومد. و گریم های بسیار متفاوت. نقش یک دوزه دریایی رو بازی میکنم با سیبیلو که اصلا شما ببینید فکر میکنید مرده. یه صابخونه است، هم مرده، هم هشپاس، هم یک پریه. پریه در واقع با گریمای بسیار متفاوت و لباسای فوق‌العاده، گریمی که انقدر طول میکشید تا این نقاشی رو صورت من بشه و
تخم چشش رو سبز بکنن یا آبی بکنن یا قهوه‌ای یا قرمز بکنن برای دوز دریایی. چقدر من سختی کشیدم با اون یخ خشکی که من باید توی از یه چاه در بیام، چاه آب داغ. بازم اونم به من خیلی سخت گذشت و بخشیش هم در شمال کنار دریا میگذره که از دریا داره میاد بیرون. چقدر مریض شدم و وقتی که خانم رخشان بنی اعتماد برای فیلم گیلانه دنبال من اومدن، من اون نقش رو در واقع نتونستم بازی کنم به دلیل اینکه سر سریال جزیره جادو بودم و گیریم های زیاد و نقش های متفاوت. خود من پری بودم، پری دریایی بودم، 8 پا هم بودم، یه حیوانای مختلف. پری دریایی یه شوهر داشت دوز دریایی که بازم خودم بودم، صدامو کلوف میکردم، پاپار جونم. بعد اون پری دریایی میگفت جانم و اینا. یعنی تو اونم گیریم های متفاوت دارم. خیلی اون سریال با تمام مصائب و رنجی که بردم و بیماری هایی که هم از جهت چشم هم از جهت کلیه و سرماخوردگی شدید، گرفتگی صدا و خیلی به من لطمه زد، سر همون سریال بود. ولی سریال پربیننده بود، بسیار همه دوستش داشتن چون خیلی زیبا ساخته شد. تا اون زمان شاید کارهای کودک به این اساسی انجام نشد. آقای سامان مقدم واقعاً یکی از اون عزیزانیه که من خیلی خیلی بهشون احترام میذارم، دوستشون دارم. مکس و واقعاً دوران مکس رو خیلی خوش به ما گذشت و خیلی دوستش داریم. بعضی وقتا پیش می اومد آقای انوار که از امروز صبح تا فردا صبح که نه تا فردا ظهرم جلوی دوربین بودیم. یک بار در این فرهنگسرای اقوام اومدن دود و یخ و اینا دادن. آقای سیروس ابراهیم زاده مدیر مثلا وزیر هستن، توی اتاقن. من و آقای آیش مثلا اومدیم بریم، حالا اسپیشال افکت ها شروع شده، یک توهم این زنه و اینا رو میخواد نشون بده و تمام دودها و یخ خشک به راه افتاده. من دیگه از صبحش که رفته بودم تا وقتی که دیگه فیلم برداری قش کردم افتادم. اورژانس آوردن، سرم زدن، دوباره حالم بهتر شد، دوباره ادامه دادم. دوباره حال من بد شد، دوباره سرم زدن، دوباره ادامه دادم. یعنی ما از امروز صبح که ساعت مثلا 6 بلند شدیم، شاید هم زودتر 5 بلند شدیم، 6 اومدن دنبالمون، رفتیم فرهنگسرای اقوام، اونجا صبحانه هم خوردیم، کارامونم کردیم، نهارم شد، از حال من بد شد، دوباره تکرار کردیم، دوباره گرفتیم. گفتن نمیشه دیگه این دودا رو دوباره تکرار کرد و این کارا رو تکرار کرد. دوباره تکرار کردیم تا شب نهار خوردیم، بعد شام خوردیم و دوباره فردا صبحانه خوردیم. ساعت 11 از فرهنگسرای اقوام اومدیم بیرون. ولی کسی اعتراضی نداشت، هیچ کس احساس خستگی نمی کرد و فیلم بسیار بسیار جذاب و دیدنی بود و پرفروش. خزه روی سنگ مثل عشق تو در قلب من ناتاشا. خزه روی سنگ مثل عشق تو در قلب من ناتاشا. الان دلم برای تو تنگه، الان دلم برای تو خیلی. آقای پوراحمد واقعا از اون کارگردانایی بود که من همیشه دلم می‌خواست باشون کار بکنم.
قصه های مجیدی که میدیدم مثلا میبلعیدم این همه راحتی، این همه باورپذیری در کاراشون. مادرشون مخصوصا چقدر رهبری این مادر عالی و فوق‌العاده بود. من با همسرشون در روز باشکوه آشنا بودم قبل از اینکه همسر آقای پوراحمد بشن. اونجا منشی صحنه ما بودن و یک کمی هم تدوین هم میکردن. یه روزی گفتم من میخوام گل یخ رو کار بکنیم با هم دیگه و من رفتم گل یخ رو بازی کردم. توی اون بسیار گریم خوبی داشتم و ایشون میخواستن که خیلی از کلمات مثلا وقتی داری توضیح میدی کامل نباشه. میخوای مثلا در یک شرایط قرار گرفتی، دختره رو دیدی زلزله اومده، میخوای نصف یعنی همین نصف بگی معلوم میشه خانم کجا داره زلزله، خون اومده اینجا، دیگه نمیخواد همه رو کامل بگی. خیلی تجربه جالبی بود اینجور بازی و اینجور حرکت. اونجا هم من تقریبا قرار بود هندی عاشق آهنگای هندی باشم، یکم هم مثلا حرفای هندی بزنم. پیشنهاد کوچیک کوچیکم که میدادم. بسیار آدم هوشمندیه، فوری اگر به کارش میخورد خیلی قبول میکرد و این فیلم که برگرفته از سلطان قلب ها بود یه جورایی باز هم این فیلم محجور واقع شد، ولی واقعا من تجربه شیرینی با ایشون دارم. قربونت برم الهی، تو 9 ماه اسمت کمند، خواهر کوکب. دوست نمیداری خواهر من دختر من باشی؟ نباش، مادری بچه که هستی. قربونش برم الهی، من نمیذارم که این بچه با قصه و پیسی و آه و ناله بزرگ بشه. گفته باشم قربونش برم الهی، دوره میگه همه ناجونی نی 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 نی. وای خدا، وای قربونش برم، پوستش مثل گل. میگم چطور اسمش یه گل بذاری؟ گل ترگل. قربونت، ترگل قشنگ. آره، نازگل، سوسن، سنبل، کوکب. من نه کوکب نذاری که ترشی فروش میشه بچه‌م. این خانم ها باید خانم معلم باشه. من با آقای محمدعلی سجادی با از طریق آقای خسرو معصومی و آقای مهدی میامی اینا با هم دیگه کارشون رو قبلا خیلی دوست می داشتم. فیلمنامه‌ای که به من داده بودن اصلا متفاوت بود خیلی از کارهای دیگرشون. یه کار کمدی بود، من نقش روح رو بازی می‌کردم و با آقای شهرام حقیقت دوست خیلی اونو دوست دارم. خیلی شیرین از آب در اومد. خانم نیوشا زیغمی در واقع اولین بازیشون رو با من کردن که من خودم وقتی کانون سینماگران جوان تدریس می‌کردم خیلی از این جوونا از اونجا فارغ التحصیل شده بودن. ایشون هم یکی از فارغ التحصیلان اون آموزشگاه بودن. که جون نداری پشیمون میشی یا گر خر؟ میذاری به کارم برسم یا نه؟ نه خیر، نرود میخه آهنین بر سنگ. اسد اینو بللش، پشتن اینو برو تو نخش. ایول ننه ایول، اومدی تو خطا.